سلام، سروش هستم. شماره 2 از مجموعه جذاب گیف پروژکت رو میخوام بهتون معرفی کنم. بازی تزار از آقای کریس برم بلژیکی که یه بازی ابسترکت انتزاعی یا ابسترام بهش میشه گفت و تمام بازی‌های گیف پروژکت 2 نفره هستن. از المان مثلث و چندزلی توی صفحه‌های بازی استفاده شده. خیلی جذابن، پیشنهاد می‌کنم حتما تجربهشون کنید. توی کانال بازیکده شیراز بازی‌های مختلف معرفی میشن و آموزششون اونجا قرار داده میشه. اگه بازی خاصی هم مد نظرتون هست شما هم به ما بگید، ویدیوشو براتون تهیه می‌کنیم. نظراتتون رو برامون بنویسید و ما رو سابسکرایب کنین. ممنون. صفحه بازی و چیدمان مهره‌ها کاملا به صورت رندومه. الان من به صورت رندوم براتون میچینم. اینم چیدمان مهره‌ها کاملا به صورت رندوم. حالا بریم انواع مهره‌ها رو معرفی کنم. هر رنگی سفید و سیاه رو اول انتخاب میکنید و هر رنگی 3 مدل مهره داره، 3 دسته در واقع 3 رده‌بندی مختلف داره. مهره‌هایی که به این شکل هستن، سفید داره، سیاه هم داره، یه رینگ در واقع رنگی داره و یه دایره توپر وسطش داره که به این مهره‌ها میگیم تزار. تزارها هر بازیکنی 6 تا تزار داره. بخوایم معادل سازی کنیم، من مثلا میتونم اینو اسما رو خودم درآوردم، میتونیم بگیم اینا سرهنگ هستن یا افسر عالی هستن که ازش هر بازیکنی 6 تا داره. مهره بعدی که تزارا بهش میگیم، تزاراها فقط یه دایره رنگی وسط دارن که حالا اگه باز بخوایم معادل سازی کنیم، تزارا رو میتونیم به عنوان درجه دار حساب کنیم. هر بازیکنی 9 تا از اینها داره، یعنی یه درجه از لحاظ نظامی ضعیفتر از تزارها هستن، اسمشون تزارا هست. و بازیکن‌های بیشترین تعداد مهره رو هر بازیکن اینها هستن که تات بهش گفته میشه. تات یا معادل حالا همون سرباز ساده که هر بازیکنی 12 تا از اینا داره، یعنی 6 و 9 و 12 هر بازیکن مجموعاً 27 تا مهره داره که به صورت کاملا رندوم روی این تقاطع‌ها، روی این جوینت‌ها قرار میگیرن. حالا روند بازی رو بگم بهتون. هر بازیکن 2 تا حرکت توی نوبتش میتونه انجام بده. حرکت اول الزاماً باید زدن مهره حریف باشه. زدن مهره ها روی این خط ها که بین این مثلث ها قرار گرفته انجام میشه. بازم صفحه بازی تشکیل شده از مثلث های زیاد و چندزلی، همونطوری که مثل بازی اول شماره 1 گیف هم دیدین. صفحه بازی همین شکلی بود، مثلث و چندزلی های زیاد. حرکت کردن به این صورت، نگاه کنید بین این 2 تا مهره الان یه خط مستقیمه. اگر سفید بخواد بازی کنه میتونه این مهره رو بزنه روی این خط، میتونه روی این خط حرکت کنه این مهره رو بزنه و روی این خط میتونه حرکت کنه این مهره رو بزنه. از لحاظ قدرت این مهره ها الان هیچ فرقی با هم ندارن. درسته که از لحاظ ارزش تزارها تعدادشون کمه و تات‌ها تعدادشون بیشتره، ولی الان همشون توی یه سطح قرار گرفتن و از لحاظ قدرت با هم برابرن. و حالا میگم چه اتفاقی میفته که قدرت ها افزایش پیدا میکنه. پس الان این مهره سفید، تات رنگ سفید، میتونه هر کدوم از این مهره ها رو که میخواد بزنه، هم میتونه تات بزنه، هم میتونه تزار بزنه، هم میتونه تزارا بزنه. فرض کنید این حرکت اول زد، الان اینو میذاره بیرون، مهره کشته شد. حرکت دوم باز دوباره میتونه زدن باشه یا میتونه یه حرکت دیگه باشه به اسم تقویت کردن. زدن مهره هم میتونه از اینجا ادامه پیدا کنه یا از هر جای دیگه صفحه. یعنی الان حرکت اول میتونه از اینجا بزنه، حرکت دوم رو میتونه از یه جای دیگه بزنه. اما اگه نخواد بزنه میتونه تقویت کنه. تقویت به چه صورته؟ طبق همین حرکت کردن روی این خط ها میتونه یکی از مهره ها رو بذاره روی یه مهره دیگه و یه مهره 2 طبقه درست کنه، یه ستون 2 طبقه درست کنه. حالا به این صورت الان بهتون نشون میدم. اگر الان این مهره بیاد روی این قرار بگیره، داره یه دونه تزارش رو میبره اون زیر، مخفی میکنه و در واقع از بین میبره. اون تزاری که زیر هست دیگه از جریان بازی خارج شده و این بازیکن الان یه تات 2 طبقه داره. تات 2 طبقه از تمام مهره‌های کنونی توی صفحه قوی تره، یعنی زورش به تمام این مهره‌ها میرسه، حتی زورش به تمام 2 طبقه ها هم میرسه. ولی هیچ کدوم از این مهره‌های 1 طبقه دیگه زورشون به این نمیرسه، یعنی این مهره‌ها هیچ وقت دیگه نمیتونن این مهره رو بزنن مگر اینکه خودشون هم تقویت کنن و 2 طبقه بشن. خب پس این حرکت منطقی نیست که شما بیاین یه دونه مهره ارزشمندتون رو که تعدادش کم هست رو ببرید زیر. این منطقی تره که شما این رو بذارید روی این و در واقع الان یه تزار 2 طبقه دارید. هدف از بازی اینه که بتونید یه نوع از مهره‌های حریف رو از جریان بازی حذف کنید. یعنی اگر حریف شما یا خود شما دیگه یک کدوم از این تزارا یا تات رو دیگه نداشته باشید، بازی رو باختید یا حریفتون باخته. بنابراین هدف اینه که یه گونه از مهره‌های حریف رو
از بازی حذف کنیم و دیگه نداشته باشیم. حرکت اول الزاماً زدن، حرکت دوم تقویت کردن یا زدن. تقویت کردن میتونه از هر جایی اتفاق بیفته، یعنی شما از یه جا بزنید از یه جای دیگه تقویت کنید، یا از یه جا بزنید از یه جای دیگه هم بزنید. مهره سفید استثناءً چون اولین بار بازی رو شروع میکنه فقط یه حرکت داره، یعنی فقط یه دونه زدن رو داره. از اون به بعد سیاه 2 حرکت، دوباره سفید 2 حرکت، یعنی 2 حرکت همه ادامه میدن. چند تا مثال دیگه بزنم. فرض کنید که بین این دوتا مهره الان اینجا خالیه. الان اون خطی که بهتون گفتم امکان حرکت کردن هست برای مهره سفید یا سیاه فرقی نمیکنه. از اینجا به اینجا دسترسی هست، از اینجا به اینجا هم دسترسی هست برای زدن. یعنی شما میتونید از اینجا مهره حریف رو بزنید روی خط‌ها به صورت مستقیم تا جایی که ادامه داشته باشه میتونید حرکت کنید. برای تقویت کردن هم دقیقاً به همین صورت هست. اگر فرض کنید این مهره ها اینجا نباشه، فرض کنید که سیاه توی نوبتش میتونه مهره خودش رو از اینجا برداره، این خط مستقیم رو ادامه بده و این مهره رو تقویت کنه. نکته دیگه‌ای که باید بهتون بگم، یه شرط دیگه برای پیروزیتونه. اگر حرکت اول بازیکنی نتونه زدن رو انجام بده، اون بازیکن باخته. یعنی اگر شما حریفتون رو توی موقعیتی قرار بدید که حرکت اولش نتونه هیچ مهره‌ای رو بزنه، شما برنده بازی هستید و حریفتون باخته. بنابراین همیشه باید حواستون باشه موقعیت‌هایی رو برای زدن برای خودتون داشته باشید. مهره‌هایی که 2 طبقه میشن، همونطور که گفتم قدرتشون از تمام یه طبقه ها بیشتره و هیچ یه طبقه‌ای هم زورش به اونها نمیرسه. از این به بعد شما میتونید مهره‌هاتون رو حتی 3 طبقه کنید، 4 طبقه. هیچ محدودیتی برای تعداد طبقات توی مهره‌ها وجود نداره. فقط نکته‌ای که هست، سرستون مهره‌ای که رو قرار گرفته ماهیت اون مهره چند طبقه شما رو مشخص میکنه. الان این تات 2 طبقه است. حالا فرض کنید که الان اینو بزنه، بعد به عنوان تقویت این بیاد رو این، میشه یه تزارای 3 طبقه. به همین ترتیب شما میتونید مهره‌های ستایی رو روی یکی قرار بدید برای تقویت کردن یا یکی رو روی ستایی قرار بدید، فرقی نمیکنه، فقط به ماهیتش توجه کنید. خب یک دور آزمایشی هم این بازی رو انجام میدیم تا با روند بازی و گیم پلی هم یه مقدار آشنا بشید. خب بفرمایید. سفید میخواین یا سیاه؟ سفید که شروع کننده است یادتون باشه یه حرکت بار اول بیشتر انجام نمیده. از اون به بعد 2 حرکت. من سفید داشتم باشه. حالا که فهمیدن سفید یه حرکت داره تقدیم کردم به من. بسیار خب. بفرمایید. یه حرکت زدن فقط دارم. سیاه 2 حرکت دیگه، از این به بعد 2 حرکت. خب اینو تقویت میکنیم، اینو بذاریم اینجا. 2 طبقه شدن و خطرناک. ما از اینجا فرار میکنیم با اجازهتون. اینو میزنیم. الفرار. یه زدن، یه تقویت. دارم میام. خب زدن و تقویت کردن. ببینم چی کار میکنه. از چنگال من میتونیم فرار کنیم. اینو مثلا بزنیم. خب کاملا درسته، عالی. عالیش میکنم. زدن همین یه دونه مونده فقط. آره. خب آخرین تزار رنگ سیاه اینجا هست و بعد به یه نحوی باید اینو میبردین 2 طبقهش میکردین که من نتونم بزنم. خب دیگه هیچ تزار دیگه ندارین، بنابراین من اگه اینو بزنم همین لحظه بازی تموم میشه، چون رنگ سیاه الان دیگه تزار نداره و دیگه بازی تموم. حالا اگر بازی ادامه پیدا کنه، تعداد تزارها و تزاراها مساوی باشه و هنوزم بازی تموم نشده باشه، به جایی برسه که یه بازیکن دیگه نتونه حرکت اولش رو بزنه، کسی که تو اون نوبت نمیتونه بزنه بازنده بازی هست و بازی به این صورت به پایان میرسه. یعنی ممکنه همه انواع مهره‌ها توی زمین باشه، ولی به خاطر اینکه یه نفر نمیتونه حرکت اولش رو بزنه،
باخته و بازیکن روبرو برنده بازی هست. خب خیلی ممنون که ویدیو رو تا اینجا نگاه کردید و امیدوارم که دوست داشته باشید. دوست می‌داشتید؟ جوری میشه؟ دوست داشته بوده باشید. امیدوارم که دوست داشته بوده باشید. تعداد فعل‌ها رو می‌بینید، خداوکیلی ادبیات فارسی خیلی دایره‌اش گسترده است. اگه بازی خاصی مد نظرتونه، انتزاعی، غیر انتزاعی، تماتیک، کارتی، استراتژیک، سبک، سنگین، هر چیزی دوست دارید بگید که اگر بتونیم حتما با کمال میل ویدیوش رو براتون تهیه می‌کنیم و توی کانال قرار میدیم. تندرست باشید. خدا نگهدار.